بیننده های عزیز تلویزیون غزنویان و بیننده های بزرگترین برنامه رقابتی در سطح ولایت غزنی، یعنی برنامه ستاره معارف، یک بار دیگر شما را با برنامه خوش آمدید میگم و سپاس از اینکه تا این لحظات با ما هم راستین و سپاس از اشتراک کننده محترم و همچنان دارصاحبای محترم و یک بار دیگر با افتخار هر دو مکتب، با افتخار مکتب خصوصی بیزاد غزنه و مکتب خصوصی سرنوشت کف بزنین. تا این لحظات 7 سوال از هر دو گروه مطرح شده و مجموع امتیازی که باید اینا کسب می‌کردن 70 امتیاز بود و تا این لحظات لیسه خصوصی سرنوشت توانسته از جمله 70 امتیاز 60 امتیاز کسب کنه و افتخارشون کف بزنیم. و لیسه خصوصی بیزاد غزنه از جمله 70 امتیاز تا این لحظات 45 امتیاز کسب کردن. که تا این لحظات فقط 15 امتیاز با هم تفاوت دارن و لیسه خصوصی سرنوشت پیشتاز هست و 3 سوال دیگه هم باقی است که مجموعاً 30 امتیاز دیگه هست و اگر در این 3 سوال سرنوشت هر مکتبی که امتیاز بالا را داشت معلوم میشه و راه پیدا میکنه به دور بعدی. و حال میره به طرف سوال های بعدی لیسه خصوصی سرنوشت. آماده هستین؟ سوال بعدی شما البته سوال 8 هست، مربوط به مضمون کیمیا هست. سوال: جدا کردن مخلوط نمک از آب توسط عملیه زیل صورت میگیرد. جدا کردن مخلوط نمک از آب توسط عملیه زیل صورت میگیرد. الف مخلوط متجانس، ب غیر متجانس، جیم تبخیر و دال محلول. وقت شما شروع شد، 60 ثانیه وقت داره. و با هم مشوره میکنم ببینیم که جواب درست پیدا میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبخیر. وقت دارن، هنوز از شما 10 ثانیه گذشته. آخرین جوابتان تبخیر هست، یعنی گزینه جیم. گزینه جیم انتخاب کردن، یعنی جدا کردن مخلوط نمک از آب توسط عملیه زیل صورت میگیرد، یعنی تبخیر. دارصاحبا یادداشت گرفتین؟ خیلی خوب. جناب قاروسب، جواب شاگردای لیسه سرنوشت شاگردا چی رقم خواه بود؟ جواب درست است؟ جوابشان مکمل درست است. آفرین بر شما و این بار باز هم شاگردان ممتاز لیسه خصوصی سرنوشت توانستن جواب درست را بکنن و 10 امتیاز کسب کردن. حال میرم به طرف سوال 8 لیسه خصوصی بیزاد غزنه. آماده هستین؟ سوال شما هم مربوط مضمون کیمیا هست و سوال تشریحی است. آماده باشین، سوال دقت یادداشت بگیرین. سوال: اجسام هادی با چند طریقه حرارت را انتقال میدهد؟ اجسام هادی با چند طریقه حرارت را انتقال می دهد. وقت شما شروع شد و 60 ثانیه وقت دارن، با هم مشوره می کنن. سوالشون تشریحی است، مربوط مضمون کیمیا. اجسام هادی به چند طریقه حرارت را انتقال می دهد؟ تانوس 20 ثانیه گذشته. از شما 40 ثانیه گذشته و 20 ثانیه دیگه هم وقت دارین. جواب نوشته میکنن. خیلی خوب. بسم الله الرحمن الرحیم. اجسام هادی حرارت را به 3 بخش به 3 طریق حرارت را هدایت می دهد: یک، توسط تشعشع حرارت، دوم، انتقال جسم گرم به جسم سرد، سوم، انتقال حرارت هادی. و امیدوار هستم که جواب درست تانسته باشن پیدا بکنن. دارصاحبا جوابشان، دارصاحبا با هم مشوره میکنن ببینیم که جوابشان تا چه حد درست هست. جناب ضیاءالحق وثیق نماینده وزارت ریاست معارف،
جواب شاگردای لیسه خصوصی بهزاد پیش از اینکه جواب بگویم یک کف بزنیم بخشان. جوابشان درست است. آفرین بر شما و این بار باز هم شاگردان ممتاز لیسه خصوصی بهزاد غزنه هم توانستن جواب درست ارائه بکنن و تا این لحظات خیلی خوب پیش رفتن. فقط دو سوال دیگه هم باقی هست که سرنوشت هر یک از لیسه ها را مشخص میکنه که کدام لیسه میتونه با بیشترین امتیاز با دور بعدی را پیدا بکنه. و حال میرم به طرف نهمین سوال لیسه خصوصی سرنوشت. آماده هستین؟ سوال نهم شما مربوط به مضمون تاریخ هست و سوال تشریحی است. شما سوال یادداشت بگیرین و جواب درست را ارائه بکنین. تاریخ را تعریف کنید. تاریخ را تعریف کنید. وقت شما شروع شد و باز هم 60 ثانیه وقت دارن و هم مشوره میکنن ببینیم که تعریف درست و کاملی که دار صاحبا و را ضرورت دارن ارائه میتونن با یا خیر. تاریخ را تعریف کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. تاریخ علمی است که از حوادث گذشته در قید زمان و مکان بحث میکند. دقت به زمان و مکان تاریخ را از افسانه جدا میسازد. یک بار دیگه. تاریخ علمی است که از حوادث گذشته در قید زمان و مکان بحث میکند. دقت در زمان و مکان تاریخ را از افسانه جدا میسازد. جناب غریبیار. خب جواب اینا بله، جوابشان حتما درست بوده که اشتراک کنندهایی که اینجا هستن جواب درست فهمیدن که جواب درست هست و قبل از اینکه امتیاز معلوم شود اینا رو تشویق کردن و تشویقشان دو چند شد. باز هم سپاس میکنیم شما بیننده عزیز و همچنین اشتراک کنندهایی که تا این لحظه با ما همراه هستین. حال میریم به طرف سوال نهمی لیسه خصوصی بهزاد غزنه و سوال شما هم مربوط به مضمون تاریخ است. آماده هستین؟ سوال یادداشت بگیرین و سوال شما هم سوال تشریحی است. سوال: باشندگان مندیگک با کدام مدنیت ها روابط متقابل داشتند؟ باشندگان مندیگک با کدام مدنیت ها روابط متقابل داشتند؟ یادداشت گرفتین سوالا؟ وقت شما شروع شد و 60 ثانیه وقت داره. باز هم با هم مشوره میکنن. وقت شما 30 ثانیه گذاشتم و 30 ثانیه دیگه هم وقت دارین. چلو 5 ثانیه گذاشتم، 15 ثانیه دیگه هم وقت دارین. ده ثانیه دیگه باقی هست. خیلی خوب، 5 ثانیه باقی هست و جواب ارائه میکنن. بسم الله الرحمن الرحیم. با مردمان مجاور آنو نمازگاه تپه هرپا مهنجدارو تپه سیالک و ترکمنستان. درست بگو، یک بار یادداشت بگو، یک بار دیگه هم بگوین. آنو نمازگاه تپه هرپا مهنجدارو تپه سیالک ترکمنستان. درست بگو، یادداشت گرفتین. خیلی خوب، دور صاحبم یادداشت گرفتن و توانستن در طول مدت زمان یک دقیقه جواب ارائه بکنن و امیدوار هستم که جوابشون درست باشه و بتونن ده امتیاز کسب بکنن. دور صاحب با هم مشوره میکنن ببینیم که تا چه حد جوابشون درست هست. فقط یک سوال دیگه هم باقی هست که از هر دو گروه مطرح میشه. جواب یک بار دیگه هم تکرار کنن. یک بار تکرار کنن جواب. آنونی مزگاه تپه هرپا مهنجدارو تپه سیالک ترکمنستان. چهار جاریات نام گرفتن. خب پاسخی سوال اینا 50% درسته.
و نظر به سوال در شمال با ترکمنستان، در غرب با ایران، در جنوب با هند رابطه کلتوری و اقتصادی داشتن. خیلی خوب، دار صاحبا جواب درست هم گفتن و نظر به قضاوت و بررسی دار صاحبا اینا تونستن 50% جواب درست بگوین و 5 امتیاز کسب کردن. و حال میرم طرف آخرین سوال لیسه خصوصی سرنوشت که این سوال سرنوشتش هست بر هر دو گروپ و هر گروپی که در اخیر امتیازشان بالا بود راه پیدا میکنن به دور بعدی که با لیسه خصوصی سلطانزوی میرن به دوره های اولی که اونا هم قبلا توانستن لیسه خصوصی سری را شکست بدن. و حال میرم طرف دهمین سوال لیسه خصوصی سرنوشت. آماده هستین؟ سوال آخرین و سوال دهمی شما مربوط به مضمون جغرافیا هست. سوال یادداشت بگیرین. بلندترین قله کوه بابا چی نام دارد؟ بلندترین قله کوه بابا چی نام دارد؟ وقت شما شروع شد، سوال گرفتین؟ وقت شما شروع شد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاه فولادی. مطمئن هستین؟ هنوز 10 ثانیه هم نگذشته جواب کردن؟ باز هم یک بار تکرار میکنم، مطمئن هستین؟ بله. آخرین جوابتان هست؟ خیلی خوب، شاه فولادی گفتن که بلندترین قله کوه بابا هست. دار صاحبا یادداشت گرفتن جواب؟ و نظر به بررسی دار صاحبا میبینیم که اینا چند امتیازه کسب کردن، جوابشان درست بود و یا اشتباه؟ خب جواب اینا درست است. بله، این بار هم در آخرین سوال لیسه خصوصی سرنوشت توانست 10 امتیاز کسب بکنه و جواب درست ارائه کردن. و آخرین سوالی که از لیسه خصوصی بهزاد غزنه مطرح میشه باز هم مربوط به مضمون جغرافیا هست. آماده هستین؟ سوال شما 4 گزینه داره، سوال براتون میخونم یادداشت بگیرید. سوال: علمای جغرافیا افغانستان را از لحاظ جریان آب‌های جاری به چند حوزه تقسیم کردند؟ الف 2، ب 3، جیم 5 و دال 6. وقت شما شروع شد، سوال گرفتین؟ ما هم مشوره میکنن و آخرین سوالی هست که از این گروپ مطرح شد و بعد از امتیاز این سوال شما برنده امروزی را شاید خود بدن که کدام لیسه توانستن با بلندترین امتیازات راه پیدا بکنن و دور بعدی و کدام لیسه از این دور حذف میشن. با هم مشوره میکنن. 20 ثانیه تا هنوز گذشته. سوال گرفتین یا براتون باز بخونم؟ وقت دارین هنوز. علمای جغرافیا افغانستان را از لحاظ جریان آب‌های جاری با چند حوزه تقسیم کردند؟ الف 2، ب 3، جیم 5 و دال 6. خب فقط 15 ثانیه دیگه هم وقت دارین. با 5 بخش. یعنی 5 حوزه گزینه جیم؟ بله. آخرین جوابتان هست؟ بله. مطمئن هستین؟ بله. خیلی خوب، اینا انتخاب کردن گزینه جیم 5 حوزه و آخرین پاسخی هست که از اینا ارائه میشه و امیدوارم که پاسخشون درست باشه. دار صاحبا به نظر دانش آموزای بهزاد غزه چیه؟ درست؟ درسته یا نه؟ خب جواب اینا کاملا درسته. تشکر. بله، لیسه خصوصی بهزاد غزنه هم توانست آخرین سوالی که از اونا مطرح شد جواب درست رایه بکنن و این بود آخرین سوالی که از هر دو گروپ مطرح شد. و بعد از وقفه کوتاه شما شاهدی خود بودین که کدام لیسه با کدام امتیاز میتونه راه پیدا بکنه با دور بعدی. فعلا وقفه کوتاه، بعد از وقفه با برنده امروزی معرفی شوین.